من خواستم بپرسم دغدغه‌های اصلی مدیران عامل ایران الان چیه؟ آره بذار من اینطوری توضیح بدم. یه خورده این عبارت ماراتون در مهر رو با این دیتاها بگم که هر کدومش کجا میتونه بشینه. به ما سال گذشته 76%، یعنی تو گزارش نسخه قبل 76% پیشبینی رکود داشتن در اقتصاد. امسال شده 81%، یعنی انگار اون موقع یه کمی از الان خوشبین‌تر بوده. پیشبینی رونق خب خیلی تغییر نکرده، حدود 12% رونق اقتصادی، که البته این عددات و عددایی که من دارم میگم خیلی ترسناکه. یعنی از مدیران عامل راجع به اقتصاد کلان 12%شون پیشبینیشون اینه که اوضاع یعنی اقتصاد ما بزرگتر میشه. بعد ازشون پرسیدیم که خب حالا تو این شرایط هرچی که هست سازمان خودت، شرکت خودت رشد مالی میکنه یا نمیکنه؟ 40% گفتن رشد مالی میکنه. شرکت خود من مثلا 81% گفتن رکوده، اما 40% گفتن تو این رکوده من شرکتم رشد میکنه. اما آمار سال گذشته 63% بوده، یعنی 23% اون امیدواریشون به این که میتونن بنگاهشون رو رشد بدن کمتر بوده. و بعد از اون طرف پیشبینی این که افت مالی، یعنی اوضاع مالی میاد پایین‌تر، 42% بوده، سال گذشته 25%، یعنی بازی عددی خیلی بیشتر شد. ما اینجاها رو که میخونیم همون گفتیم این خستگی توشه، فرسودگی توشه، انگار دیگه ای بابا نمیشه دیگه. آره یعنی اینا توش در میاد. بعد رشد مالی واقعی گفتیم که مثلا تو سال گذشته چند درصد واقعا تو سال گذشته شرکتت رشد کرد؟ گفتن 32%شون گفتن که شرکت من در سال مثلا 1403 رشد کرده. سال قبلش 55% بوده، یعنی باز انگار کمتر شده. تحقق اهداف غیر مالی سوال دیگه‌مون بوده. مثلا چقدر یه هدف غیر مالی داشتی؟ مثلا یه محصول جدیدی را بندازی، یه مثلا فرض کن ساختمونتو نو کنی، یه کاری بکنی که لزوما یه هدفیه که مالی نیست، یه تغییریه. 16% فقط گفتن ما به اون هدف غیر مالیمون رسیدیم، یه کاری می‌خواستیم بکنیم انجام ده. با سال قبلش 28% بوده. اینجاست که ما میگیم ماراتون، یعنی توی فرض کن یه آدمی که داره میره تو ماراتون، من خودم شرکت نکردم هیچ وقت و اصلا این کارو نیستم خلاصه، ولی دوستانی که اینطوری بودن صحبت می‌کنیم یا از یه جا دیگه مثلا واقعا بدنت میخواد ادامه نده، بعد مثلا تو ذهنت بعد بری جلو. واقعا حس کردیم که الان مدیر عاملای ما، کسب و کار ما اینجان که دیگه سخت، قوانین جابجا میشه، نمیدونم چی کار کنم، پول در نمیاد، کارمندام شاید خستن، اونا رو باید انگیزه بدن و هزار تا داستان، ولی انگار باید ادامه بدم. این میشه اون ماراتونه. این قسمت ماراتونش بود. آره این قسمت ماراتونش بود. و قسمت مهش هم خب یه بخشش که اتفاقات سال گذشته، یه بخش دیگهش که ما 4 ساله که این گزارش رو آماده میکنیم و هر 4 سال دغدغه اصلی عدم ثبات اقتصادی و سیاسی بوده در ایران. فکر کنم امسال 71% خیلی عددش عجیبه. آره یعنی 71% از کسایی که گفتن این دغدغه ماست، بیشترین دغدغه بوده که آره نمیدونیم، خیلی بالا پایینه. ببین واقعیتش اینه که حالا دنیا هم توش اتفاقات بالا پایین میفته، کم هم نیست، یعنی اینطوری نیست که فقط بقیه خیلی استیبل دارن پیش میرن. بالاخره حالا الان این روزا تو آمریکا تعرفه ها بالا پایین میشه، اقتصادا به هم میریزه، ای آی میاد، یهو مدل کار کردن عوض میشه، ولی انگار مال ما خیلی بیشتر از اونه. یه آقای دکتر نیلی صحبت میکردن توی همایش ما، میگفتن درستش اینه که اقتصاد کلان ثبات داشته باشه، در سطح بنگاه ما اتفاقا پر از تکاپو و چالش و یه رقیب جدید میاد، یه محصولی میده، دیستراپت میکنه، یکی نوآوری میکنه، یکی قیمت رو میاره پایین، یعنی پر از چالش هست تو سطح رقابت بنگاه ها که بنگاه های از بین میرن، یه سری ایده های جدید میاد. اینجا تغییر خوبه، ولی اون سطح کلان اقتصاد باید یه ثباتی داشته باشه که دیگه اینا درگیر این بازیه بشن. ولی الان انگار ما یه ثباتی توی پلیرای مارکت و اینا وجود داره، اصلا دیگه کسی جرئت نمیکنه راه بندازه، اونایی که اصلا انگار وسط کلانمون آره همش آشفتگی و هم ریختگی. عجیبه. حالا من توی صحبت‌های شما یه چیزی که همیشه برام جالب بوده، شما همیشه از عاملیت حرف میزنید. حالا توی این خیلی برام جالبه، میخوام بخوام بحث رو ببرم حالا
شرایط بی‌ثبات رو همه میدونیم وجود داره، دلایل زیادی هم وجود داره، ولی حالا یه مثالی که به ذهن من میرسه این که یه سری چیزها وجود داره که تکنیکال تره، حالا سازمانی تره و به نظرم میشه انجام داد که حداقل ثبات رو تا یه سطحی کنترل کرد. من یه نمونه که تو ذهن خودمه میگم، شما اگه چیزی به ذهنتون میرسه بگید. مثلا چیزی که من حس میکنم اینه که هنوز بخش زیادی از اقتصاد و کسب و کارهای ما به صورت حالا مستقیم غیر مستقیم توسط دولت مثلا مدیر عامل انتخاب میشن و شکل میگیره. و حالا من اصلا فرض میگیرم که حالا دولت انتخاب شایسته است، یعنی آدم باسواد با تجربه است، با رانت بالا نیامده. خب اصلا فرضت که فرض اشتباهیه. نه حالا این فرض رو میخوام بگیرم که به این نکته دیگه برسم. آره. خب این که حتی اگه این شرایط همون فرد داشته باشه، اینجوری که میاد میشینه پشت میزش به خاطری که تحت تاثیر دولت انتخاب شده، میگه من ممکنه همین روز سال دیگه پشت این میز نباشم، پس میام کارهایی رو انجام میدم که زود بازده. بله. خب که مثلا اوکی اگه قرار بازخوردی بگیرن، تعریفی تمجیدی باشه، به خودم برسه. برای همین شما حالا اگه یکم میخواد کار انجام بده، میبینی که جنس کارهای پرزرق و برق شواف کن که یه خورده از نزدیکتر نگاه میکنی میبینی مثلا با چسب به هم چسبیده شده. و این حالا این به نظرم حالا علاوه بر اون اتفاقات کلانی که داره میفته و روی کسب و کارها تأثیر داره، این چنین مواردی هم خیلی مخصوصا توی اقتصاد کلان ما، توی کسب و کار ما تأثیر داره. من می‌دیدم که مثلا یه شرکتی که چند همت درآمد داره تقریبا هر سال داره مدیر عاملش عوض میشه. خب اصلا اقدامات بلند مدت همچین جایی شکل نمیگیره. و اینکه حالا می‌خواستم نظر شما رو راجع این مورد بدونم که به نظرتون چه عواملی؟ آره به نظرم واسه یکی، حالا نمیدونم تیکایش که میخوام صحبت کنم چقدر قابل پخش باشه. یه ویدیوی آقای طیب نیا داره، میگه مثلا شرکت دولتی یعنی رانت، شرکت دولتی یعنی سفر خارجی، شرکت دولتی یعنی نمیدونم پارتی بازی، شرکت دولتی یعنی منبع تولید رانت، شرکت دولتی یعنی سفر خارج از کشور، شرکت دولتی یعنی عضویت در هیئت مدیره، شرکت دولتی یعنی حقوقای نجومی، شرکت دولتی یعنی مفسده، شرکت دولتی یعنی استخدام هر کسی که شما لازم دارید، شرکت دولتی یعنی به جای 1000 نفر 5000 نفر کارمند رو اونم به اعتبار ارتباطات دوستی و فامیلی استخدام بکنید. تفکر دولتی تو مغز مدیران ما نهفته است. مدیران محلی و شهرستانی هم از این شرکت‌ها دارن نفع میبرن. هر روز با نامه‌های مواجه هستیم، با 10 تا، با 20 تا، با 30 تا امضا، تهدید به استیضاح، تهدید به سوال، تهدید به برکناری. اصل داستان اینه که اصلا ببین در دنیا این که یه چیز به نظرم ثابت شده یه که دولت‌ها افیشنت و افکتیو نیستن در بنگاهداری. یعنی یا اصلا میدونی چون یه چیز بزرگیه که معلوم نیست کی اونرش، مال کیه، اصلا همه جای دنیا نه فقط ایران. یه اقتصاددانی بود که گفته بودی که اگه مدیریت شنهای بیابون رو به دولت ها بدی بعد از یه مدتی کمبود شن مواجه میشی. پس برای اصل این داستان اینه که اصلا دولت در سطح سیاست گذاری، اون پالیسی میکینگ و یه سری موضوعات عمومی باید فعالیت کنه. حالا اینکه دولت بیاد من فولاد تولید کنه، دولت بیاد نمیدونم مثلا اتوبوس من ببره یا هر کار دیگه ای که فکرشو بکنی، این که کار دولت نیست. چرا؟ چون افیشنت نیست. چرا؟ یکی از دلایلش اینه که تو میگی. به نظرم دو تا بحث اینجا. یکی اون احساس مالکیت داشتنی که این مال منه، و من وقتی میگم مالکیت این مال منه خیلی فرق میکنه تا مال یکی دیگه است. باز من یه مثالی دارم. من خیلی سال پیش یه ماشینی داشتم و اون خونه که زندگی میکنیم یه سریداری بود که یکی از کاراش این بود که خب مثلا ماشینا رو میشست و یه دستمزدی میگرفت باهاتون. بعد خب این مثلا 2-3 سالی من اون ماشین داشتم میشست. بعد من اون ماشین رو به خودمون فروختم. خب بعد یه روز اومدم
داشت میشست ماشینه رو، بعد اصلا یه جوری اون ماشینه رو شسته بود تمام اصلا برق میزد، تمام این زیریاشو در آورد تو بعد بهش گفتم آقا این تو 2-3 سال تا حالا ماشین رو اینجوری نشسته بود. یعنی حس این که مال منه خیلی متفاوته. پس وقتی میگیم بخش خصوصی، چون اون آدم مال خودشه، مال جمع دوستاشونه، مال آدمایی که میبینشون، مال قراره بذاره برای مثلا نسل بعدش، فرزنداش و یه سری سهامدار هستن میان اونجا، حتی اگه بگیم شرکت سهامی عامه. پس نکته اولم اینه که قبل از اینکه حالا برسم به اون ثباتی که تو میخوای بگی، من میگم اصلا کلا وقتی که من مدیر عامل یه جایی میشم که اصلا معلوم نیست مال کیه، یه دولتیه و اینا، خب حالا اون حس اونرشیپ وجود نداره. نکته بعدیش بله تغییر اصلا تو فوتبال هم دیدی اینو میگن دیگه، مثلا مربی بعد بهش زمان بدی بمونه، ولی حالا شما فرض کن که توی یه جایی که تو نمیدونی یه اتفاقی میفته، یه گروه دیگه میاد تو عوض میشی، اصلا یه سری آدم میدونی با تو خوب نیستن و میدونی فرصتت زیاد نیست اصلا برای این کار و تو باید سریع دستاورد. حالا من میگم حالا الان فرضای تو رو در نظر میگیرم با صلاحیت و درست و سر جای خودش و اینا، خب میگه من اصلا فرصتی ندارم بخوام دیگه، تهش 4 ساله دیگه که تازه اونم باز خودمونم خیلی زمان زیادی. بعد 2 تا کار کوتاه مدت کنم، مثلا اینجا رو یه گلکاری کنم، اونجا رو این کارو بکنم، کلنگی بزنم، آره تا بتونم این کار انجام بدم. حالا واقعیتش از اون من خیلی نخوام منفی بگم، زیر سوال نبرم، یعنی مثلا حتی تو همین شرکتام خیلی کارهای بزرگ و اساسی واقعا خداییش انجام شده، مثلا تو صنعت پتروشیمی ما یا تو گاز و اینا تو زمانهای درستش. ولی در این حال بله من یه جا اگه درست یادم باشه تو هاروارد میخوندم که اون بازه درست مدیر عاملی 15 ساله. یعنی تو 15 سال انگار اون اثر اساسی گذاشته میشه، چون این آدم تا بیاد یاد بگیره اینجا چه خبره، اصلا چی کار میکنین، اون دانش عمیق و اون خرد و اون شهود و توی اون صنعت توی اون کار به دست بیاره. حالا تو دیگه حتما مثالاش هم داری دیگه، مثلا یه نفری مثلا قبلا توی فدراسیون فوتبال بوده، بعد میره مثلا توی نمیدونم مثلا نیروگاه برق، آقا اصلا چجوری میتونه این کارو بکنه؟ شاید توانمندیاش هم داشته باشه، ولی اینکه همین که بفهمه اونو این خودش 2 سال کار میبره. به جای خوبی رسیدیم. شما توی بحثاتون 2 تا عامل مطرح کردین، برای اینکه حالا من اینجوری اسمشو میذارم، اگه اشتباه فکر میکنم تصحیح هم کنین. اینکه اگه یه مدیر عامل میخواد موفقیت پایدار داشته باشه، اینکه احساس مالکیت بکنه و اینکه حالا زمان خوبی داشته باشه. شما یه بازه زمانی هم 15 ساله دادید که بتونه حالا به صورت پایدار اقداماتی انجام بده و موفق بشه. شما توی گزارش آمارهایی داشتید راجع به همین موضوع که مثلا عوامل مختلف رو روی این که مدیر عامل‌ها چقدر پیش بینی میکنن کسب و کارشون موفقه بررسی کرده بودید، یادم سن مدیر عامل رو بررسی کرده بودید. میخوام یه خورده این موضوع رو باز کنیم، خب که به نظر شما، تجربه شما، چه عواملی روی موفقیت پایدار مدیر عامل‌ها تاثیر داره؟ میخوام یه خورده تکنیکال تر توی سطح سازمان راجع بهش حرف بزنیم که آقا مدیر عامل به نظرتون سهامدار باشه نباشه. حالا اینا سناریوهای مختلف داره، مثلا استارتاپ یا کوپریت یا شرکت بزرگ فرق داره. به نظرتون حالا چیزایی که الان به ذهنتون میسه، تجربه‌های ملموسی که به ذهنتون میرسه که باعث میشه مدیر عامل‌ها موفقیت پایدار داشته باشن توی شرکت؟ آره سوال خیلی خوبیه، ولی سوال سختی هم هست. یعنی چجوری میشه گفت؟ خیلی سوال بزرگیه. آره من خیلی تجربی و بر اساس حالا مثلا کاری که خودم کردم یا دیدم میگم، خیلی نمیتونم یه ریفرنس دقیقی بگم از یه جایی. یه چیزی که یه چند روزه من خیلی یه موضوعی که میدونستمش ولی اسم میکنم خیلی عمیق فهمیدمش. یکی 2 تا از دوستام امروز راجعش حرف میزدم، گفتم من یه کشف و شهودی برام اتفاق افتاده و اون اینه که یه قابلیت مهم انسانی ناراحت نشدنه. یعنی تو ناراحت نشی. مثلا فرض کن که خب بیشتر تو آره. مثلا خب مثلا ممکنه که من الان
مثلا شما مثلا اون ماگو برات گذاشتن، چیه این اسمش؟ این آیرون من. بعد برای من مثلا یه خورده معمولی تره، یا اصلا نگاه کن چقدر بیشتر تحویلش گرفتم، برای اون گذاشتن برای من نذاشتن. یا چرا تو هدفون داری مثلا من ندارم، چرا اولش مثلا شروع کردی مثلا منو اینجوری معرفی نکرد. مثلا آدمی که میخواد کار کنه اثر بذاره اصلا نباید ناراحت بشه، نباید این چیزا رو ببینه، نباید اصلا جای دردش بیاد. حالا تو اینو ببر تو اسکیل بالاتری که نمیدونم اون سازمان برام داستان درست کرد، اینو نداد، اون آدمه رفت، این مثلا اینوست کرده بودم روش، قرار بود این کارو کنیم، این کارو نکرد. تو سطح مدیر عاملی میشه اذیت نشی. یه خورده من حالا شاید درست متوجه نشدم، پس اون تعبیری که رنج بزرگو به کارهای بزرگ، شما میگید رنج کوچیک ازت نکنه؟ من میگم حتی اون چیز توران میرهادی که غم بزرگش رو تبدیل کرد به کار بزرگ، همین ویژگی که من میگم رو داره. یه غمی براش پیش اومد ولی اون غمه غمگینش نکرد که افسرده بشه، بیفته یه گوشه عذاب بگیره، نه، غم براش اتفاق افتاد، غمه رو ازش رد شد، تبدیلش کرد به مدرسه، تبدیلش کرد به فرهنگنامه. حالا تو همون سری فیلمایی که کارستان ساخته که منظرم فوق‌العاده است، که یکیش توران خانومه که حالا تو این عبارت رو گفتی، یه فیلم دیگه هم هست مثلا بانوی گل سرخ راجع به همایون سنتی زاده و شاهین دخت خوارزمی. ضمن اینکه اگه این فیلم‌ها رو کسایی که الان دارن صدای ما رو میشنون یا میبینن ما رو، اگه ندیدن بعضا حتما ببینن، یعنی همین الان اینجا رو پاس کنن ادامه ندن ببینن اونا رو ببینن، مثلا به نفعشون. مثلا اینا رفته بودن که بیابان‌های کرمانو که توش تریاک کاشته میشد گل محمدی بکارن، مثلا زمینی گرفته. و بعد اولین اتفاقی که افتاده بود، خود محلی‌ها اینجا گفتن ای بابا اینا اومدن مثلا زندگی ما رو به هم بریزن، آبو قطع کرده بودن برای اونا که دیگه توی باغشون نیاد. و اینا ناراحت نشدن و وایسادن اون کار رو ادامه دادن، بعد با اونا دوست شدن، بعد رفتن جلو. کشاورزا جمع شدن که شما چیکار داریم میکنیم؟ میخوام گل بکاریم. گفتن شما عقلتون نمیرسه، میگن تریاک بکاریم. داد فریاد مرافعش، آقا من فکر کنم نمیشه، محل رو شما دارین ما رو انگشتما میکنین، زشته، هممون داریم تریاک میکنیم، شما گل بکارین، خیلی زشته. صورت دیوار و سقف هر مکان سایه اندیشه معمار دار. حالا ای گلاب زهرایی هست، معمارش خانم صنعتی بوده. من حرفم اینه که حالا اسمش رو یه جورایی مثلا میشه گفت نمیدونم مثلا سعی سعد، اینکه تو دنیات بزرگ باشه، اینکه به هم نریزی، یعنی به خصوص وقتی شرایط انقدر غیر قابل پیش بینی و ایناست و اتفاقات ریز و درشت زیادی میفته. به نظرم مدیر عاملای موفق، حالا اسمشو میشه باز پس این که من گفتم میشه این که در عین این که خیلی اتفاقات عجیب غریب برشون میفته ولی وای میسن، ادامه میدن، دوباره برمیگردن، دوباره یه کار دیگه میکنن و هر کدوم هم نگاه کنی از این داستانا توشون هست. مثلا یادم میخوندم مثلا کارخونه لگو هم دوباره آتیش گرفته، نمیدونم مثلا توی کارخونه کالم توی بغداد یا توی عراق مثلا آتیش گرفته. و این اتفاقات بزرگیه دیگه، تو باید به هم نریزی، ناراحت نشی، کنار نکشی و ادامه بدی. نمیدونم تونستم توضیح. بله. پس من جمع‌بندی کنم، الان ما راجع به 3 تا موضوع حرف زدیم. یکی این که حالا به مدیر عاملا زمان بدیم که بتونن کار بلند مدت بکنن. یکی این که ما احساس مالکیت باید داشته باشن رو اون کار، بله. راجع به اون شرکت. یکی همین این که حالا الان تو پرسیدی مثلا چه ویژگی‌هایی باید مدیران عامل داشته باشن که بتونن موفق باشن. حالا یعنی اون 2 تا عامل شاید یه خورده بعضیش بیرونی اینا بود، من میگم یه چیز درونی به نظرم این ظرفیت، حالا اسمش تاباوری بذاریم، تحمل بذاریم، من میگم مثلا ناراحت نشدن. موضوع دیگه به نظرم حتما یک رؤیا داشتنه، حالا به اون تفکر بلند مدتی هم که با هم صحبت میکنیم. یعنی تو
انرژی و انگیزت رو نه لزوما از اتفاقات که روزانه داره برات میفته و آدما میگن دمت گرم و یا تلویزیون نشونت میده و یا مثلا باهات مصاحبه میکنن اینا نگیری، از اون تصویری که از آینده تو ذهنت ساختی که قراره این اتفاق بیفته انرژی تو از اونجا بگیری و اسمش رویاست. اینجوری میشه اونجوری میشه اونجوری، چقدر باحال. باز یه مصرع شعری که من دوست دارم اینه که چون عشق حرم باشد سهل است بیابانها. این تو اگه در دلت یک اشتیاقی داشته باشی که دارم میرم به اون مثلا جایی که دوست دارم، به اون حرم برسم، خب این سختی‌های بیابونا رو رد میکنی، ولی این شوق و اشتیاقه که از اون تصوری که از آینده ساختی به وجود میاد. پس بنابراین باز اینم یه بخشی توش همون استقامته هست، ولی از یه جنس دیگه. حالا اسمشو میذارم رؤیا داشتن. دیگه یه سری اسکیل های کامپتنسی و اینا میشه گفت که مثلا یه لیستی کنیم، مثلا مالی بلد باشه مدیرام، آره حتما تاثیرگذاره، ولی مثلا اینایی که الان من دارم میگم خیلی عمیق تره. یعنی حالا مالی رو میری بعد یاد بگیری، یا اگه بلد نبودی یه آدمی بیار که مالی بلد باشه. اینجا میتونم اسم اینو بذارم سلف اورننس، یه خودآگاهی داشته باشه، یه ارزیابی درستی از خودش داشته باشه، من تو چه کارهای خوبم چه کارهای بدم، اون کارهایی که خوب نیستم و بسپارم واقعا، و بعد اون جاهایی که خوبم و دست خودم نگه دارم. از خود اینم چیز میخواد، یعنی یه زندگی میخواد تا من بفهمم که کجا خوبم. پس میتونم یه عامل دیگه برای موفقیت مدیران عامل بگم خودآگاهی خوب، تصویر درستی از خودشون داشتن. و بعد اینکه اون کسب و کار، اون بیزینس، اون مأموریتی که اون کسب و کار داره از خودم مهمتره برام. این رابطه به نظرم باید این شکلی باشه که تو بتونی یه جایی از خودت بگذری، ببینی که این چی برای اون خوبه. مثلا بچه داری میمونه، تو یه جایی مثلا غذا رو نمیخوری، اون تفریح رو انجام نمیدی که اون رشد کنه. به نظرم یه مدیر عامل هم باید یه جایی از اون منافع اولیه کوتاه مدت خودش بگذره و حتی دیده شدن خودش، یا حتی یه چیز مهمتر درست بودن خودش. این خیلی ما آدم‌ها درست باشیم یه ایگویی داریم که ایگوی ما اگه درست نباشه یعنی مرده و بعد ما میجنگیم که ثابت کنیم حرفم درسته. ولی یه جایی اینقدر اون کاری که دارم انجام میدم برام مهمه که من حتی خیلی راحت میتونم اون چیزی که فکر میکنم خودم دارم میگم درسته رو کنار بذارم و اون چیزی بفهمم که یکی دیگه داره میگه و اون به درد کسب و کار من میخوره و اونو انتخاب میکنم. من درست نیستم ولی مهم اینه که اون کار پیش میره.